میدونستید فصلی که قراره بیاد 314 روز مداوم توی مرحله فیلمبرداری بوده؟ بیش از 15,000 بدلکار، سیاهی لشکر جلوی دوربین و 1500 نفر خدمه پشت دوربین عرق ریختن. فکر میکنید شوخیه دوستان؟ 3500 تا شمشیر و زرگ واقعی ساختن. 200 تن فولاد مصرف کردن. 25 تن گاز انفجاری فقط برای این فصل استفاده شده. جدا از اون قرار نبرد گالت رو ببینیم، اونم توی قسمت اول، یک نبرد 25 دقیقه‌ای اکشن خالص که فقط برای همین 25 دقیقه بچه‌ها 3 میلیون لیتر آب مصرف کردن. توی یک سکانس دیگه اومدن 23 تا بدلکار رو همزمان تو آتیش سوزوندن. فقط 3 نفر دیگه لازم داشتن تا رکوردهای گینس رو برای همیشه بشکنن. به نظر من این نبرد قرار رسما کاری کنه که اپیزود اول فصل سوم تاج و تخت اپیزود نبرد حرومزاده ها رو بلرزونه. ولی صبر بکنید، فکر میکنید بچه ها با این اعداد و ارقام و چیزهایی که گفتم همه چیز گل و بلبله؟ شاید، ولی شایدم نه. حقیقت اینه که منتقدهایی که تونستن 4 قسمت به بعد رو ببینن یک اخطار ترسناک دادن. معمولا شبکه HBO میاد و 3-4 قسمت اول رو برای منتقدها ارسال میکنه. حالا یک سری از منتقدها موفق شدن تا قسمت‌های 5 و 6 رو هم ببینن. این منتقدها یک اخطار ترسناک دادن. گفتن سریال از قسمت 4 به بعد یک افت عجیب میکنه. چرا؟ چون آقای مارتین خالق این دنیا رسما با سازنده‌های سریال مشکل خورده و از تیم جدا شده. چرا؟ دعوا اصلا سر چیه؟ سر اقتباس‌های آزاد، تغییرات خودسرانه تیم تولید. توی کتاب رینیر و آلیسن تشنه به خون همدیگن، اما توی سریال چجوریه؟ اونا برای هم اشک میریزن، دلشون برای هم تنگ میشه، به دیدار همدیگه میرن. با این حساب تاریخ وستروس قراره توی این فصل برای همیشه عوض بشه. مردم بالاخره میفهمن که اژدهایان رو هم میشه کشت و تارگاریان ها بدون اژدهایانشون صرفاً یک مشت آدم روانی با مایه سفیدن. پس قبل اینکه وارد این جنون هرج و مرج فصل 3 بشیم، بذارید چند نکته مهم رو بهتون بگم، مثل یک پازل کنار هم بچینید، چون اگه اینها رو یادتون نباشه بچا تو همون قسمت اول گیج میشید. بریم و از دورترین نقطه وستروس یعنی شمال شروع کنیم. اولین مورد که باید یادتون باشه پیمانیه که در شمال بسته شده. جیس پسر رنیرا رفت شمال و با کرگن استارک جد خاندان استارک پیمان بست. ارتش شمال که بهش گورک‌های زمستون هم میگن دارن میان پایین. اینا آدمای سرسختی ان بچه‌ها، برای جنوب و بازی سیاسیش هم تره خورد نمیکنن. اینم بگم که این ارتش یک ارتش عادی نیست. تو فرنگ استارکا به این ارتش میگن گورک‌های زمستان. پیرمردها و آدم‌های اضافی شمال که داوطلب میشن برن توی جنگ کشته بشن تا توی زمستون سخت غذای بیشتری برای زن و بچه‌هاشون بمونه. این یعنی رسما شما با وحشیانه ترین و نترس ترین ارتش وستروس طرفید که طرف تیم سیاها رو گرفته. مورد بعدی یکی از همون چیزهاییه که مارتین باش مخالف بود. کمی پایین‌تر از شمال توی منطقه ویل، رینا داره دنبال یک اژدهای وحشی و زشت میگرده. این دختر برخلاف بقیه اژدهایی نداشت که توی ناز و نعمت بزرگش کنه، ولی اون قراره یک هیولای وحشی رو رام کنه که تا به حال هیچ کس نتونسته و به نظر من بچه‌ها توی این فصل رام کردن این اژدها میتونه معادلات جنگ رو توی منطقه کوهستانی کاملاً به نفع تیم سیاه عوض کنه. مورد بعدی هرج و مرج توی منطقه ریورلندزه. حالا بیایم وسط نقشه. آقا فکر نکنید چون دیمون از خاندان بلک‌وود و براکن بیعت گرفت اونا دست تو دست هم قراره بجنگن. این دوتا خاندان 1000 ساله که دارن خون همو میریزن. ریورلندز الان کانون اصلی جنگ بچه‌ها و سربازاش ممکنه وسط میدون جنگ به جای اینکه دشمن رو بزنن همدیگه رو تیکه پاره کنن. مورد بعدی کریستون کوله که رسما داره به سمت جهنم ریورلندز حرکت میکنه. اون داره ارتش سبزها رو جلو میبره. نمیدونم شما متوجه شدید یا نه، رفتار کل فرق کرده. انگار خودش میدونه که پایان خوشی در انتظارش نیست. حتی سبک جنگیدنش هم انتحاری شده و ارتش تحت فرمانش وحشیانه تر از همیشه عمل میکنه. حالا نتیجه این رژه انتحاری چیه؟ گوین هایتابر برادر آلیسنت فهمیده که کل خودش رو باخته. وقتی فرمانده به مرگ خودش راضی باشه بچا، روحیه که ارتش هم نابود میشه. سربازای سبز توی ریورلندز به یه بنبست روانی وحشتناک گیر میکنن که هر نسه امکان داره از هم بپاشن. بریم سراغ دیمون تارگریان. دیمون کل فصل قبل رو توی هارنهال داشت با روح و روان خودش میجنگید. حالا که ارتش ریورلندز رو جمع کرده و دوباره برای رنیرا زانو زده، فکر کردید همه چی گل و بلبل و اوکیه؟ به نظر من نیست. وفاداری دیمون به رنیرا ممکنه کاملا مصلحتی باشه.
تا اول سبزها رو نابود کنن و بعدش خودش حسابش رو با بقیه صاف بکنه و پروژه اصلیش رو پیاده کنه. طوری که ما تا الان دیدیم دیمن هیچ وقت نفر دوم بودن رو قبول نمیکنه. البته اینا همه حدسه و شاید این اتفاق هم نیفته. مورد بعدی تاکتیک های کثیف 3 سالاریه. از خشکی بریم یک سر سمت دریا. اوضاع اونجا دارک تره. ناوگان کورلیس والاریون که خیلی بزرگه اومده و پایتخت رو محاصره کرده. دیدیم که لنستر عزیزمون رفت تا 3 سالاری رو متحد بکنه تا کنار اونها بیان و با کورلیس والاریون بجنگن. اما چیزی که جالب اینه که این دوزهای دریایی مثل ارتش‌ها نمی‌جنگن. اون از تاکتیک‌های تریکی و شبیه خون‌های شبانه استفاده می‌کنن. ناوگان پیر کورلیس والاریون شاید یه کمی اینجا غافلگیر بشه. اما حالا که تو دریاییم بذارید راجع به کورلیس عزیزمون صحبت کنیم. وسط همین بحران دریایی آقای کورلیس با 2 تا پسرش گیر افتاده. کورلیس آدام رو به عنوان جانشینش معرفی کرد، اما آلین هنوز توی سایه هاست. این تنش و راز و رابطه پدر و پسری به نظر من توی این فصل قرار سیستم دریانوردی والاریون ها رو درست زمانی که بیشتر از قبل به اتحاد نیاز دارن از درون دچار لرزش بکنه. البته اینا همه حدسه. مورد بعدی معمای آتو هایتاور توی قفسه. یادتونه دیگه آتو یهو غیب شد و ما دیدیم که توی قفس زندانیه. از دریا که به سمت پایتخت بریم سوال بزرگ اینجاست، آتو الان کجاست؟ دیدیم که توی قفس زندانیه، اما کجاست؟ دست لرد ریورلندزه؟ دست یه گروه مزدوره؟ آتو همیشه نقش پلید تو آستینش داره ولی این بار خودش گیر افتاده. به نظر من نشون دادن آتو تو آخر فصل 3 نشون میده که این شخصیت قراره برگرده و دوباره مثل همیشه یک حیله تو آستینش داره. مورد بعدی کینگز لندینگه که الان شده انبار باروت قحطی. میرسیم به قلب ماجرا بچه‌ها، پایتخت. ایمون تارگریان شهر رو قرنطینه کرده، مردمش دارن از گشنگی میمیرن و حسابی شاکیان. کینگز لندینگ الان مثل یک انبار باروته که فقط یک جرقه میخواد. ارتش سبزها دارن روی یک گسل شورش مردم حرکت میکنن. توی همین شهر گرسنه بیشتر اژدها سوارهای اصلی رفتن بیرون. حتی اژدهایانی که توی چاله موندن بدون سوارهاشون به شدت بی‌دفاعن. شاید با این حجم از نفرت مردم چاله‌های اژدها پتانسیل این رو داشته باشن که اولین هدف شورش مردم باشن. مورد بعدی راجع به هلینا تارگریان، اسپویلر متحرک سریاله. هلینا رو دست کم نگیرید بچه‌ها، اون دیوونه نیست، همتونم میدونید. اون یک رویا پرداز یا یک دریمر واقعیه. تمام حرفایی که هلینا به ایمون زد پیشگویی‌های دقیقی بودن که اسپویل داره اتفاق میفته. اصلا هر وقت هلینا حرف میزنه ویدیو رو استاپ کنید، کلمه به کلمه‌اش رو تحلیل کنید. در مورد هلینا هم یه موضوع هست که در آخر ویدیو میگم، خیلی جالبه، حتما منتظرش باشید. بریم مورد بعدی، خیانت بزرگ آلیسنت و راه رفتن روی یک شمشیر دولبه. دیدیم که توی آخر فصل قبل آلیسنت رسما پسرهاشو به رنیرا فروخت تا جون خودش و هلینا رو بخره. وقتی این قضیه توی پایتخت لو بره، پای حکومت سبزها از درون منفجر میشه و آلیسنت بدون شک تبدیل به منفورترین تماشاچی جنگ میشه. به نظرم همیشه منفور بوده، از خیانت‌هاش گرفته تا پیچش شخصیتی عجیب و غریبش، مثل رابطش با کریستیان کول و اون فیتیش عجیب و غریبش با لریس استران که نمیخوام واردش بشم. نکته بعدی راجع به خزانه خالی شهر و جنگ اقتصادی لریس استرانگ. مهمترین دلیل فلج شدن پایتخت بچه‌ها حیله لریس استرانگ قبل از فرار با اگون بود. ایشون تمام طلاها رو فرستاد به بانک آهنین. رنیرا حتی اگه شهر رو بگیره هم با یک خزانه خالی و مردم گرسنه طرف میشه. جنگ فصل 3 جنگ اقتصاده. اما حالا که داریم از لریس حرف میزنیم بذار یک سر هم به اگون بزنیم. اگون تارگریان با اون بدن سوخته و داغونش همراه با لریس از شهر جیم زدن. اگون شاید الان علیل به نظر برسه، اما لریس اون رو داره به عنوان یه برگ برنده مخفی نگه می‌داره. اگون پادشاهیه که چیزی برای از دست دادن نداره و این شاید خطرناکترین نوع دشمن باشه. مورد بعدی شاهزاده و برادر همیشه غایب سریال دیرون تارگریانه. بزرگترین امید سبزها برای پر کردن جای خالی اگون و جمع کردن این افتضاح برادر کوچکشونه. دیرون با اژدهاش که تساریونه که ما این اژدها رو تو آخر فصل قبل دیدیم، از اولتان داره وارد معرکه میشه. ایشون محبوب، شجاعه و ورودش جبهه سبزها رو حسابی زنده میکنه. مورد بعدی بمب ساعتی به اسم بذرهای اژدهاست. هیو همر و اولف سفید 2 تا آدم لومپن که از کف خیابون اومدن. این 2 نفر دوستان الان صاحب قوی ترین سلاح‌های دنیای وستروسن، یعنی بمب‌های اتمی دنیای هاوس آف د دراگن. این 2 نفر هیچ وفاداری ساختاری به رنیرا ندارن.
دو تا گشنه بودن که یکو صاحب اژدها شدن. رابطه اینها با شاهزاده جیس هم که از همین الان مشخصه، تو فصل قبل هم دیدیم، چون جیس میدونه که دادن اژدها به یه سری آدم بی‌اصالت یعنی نابود کردن ابهت خاندان تارگاریان. اما مورد آخر که باید از الان بدونید چرخش روانی رنیرا به سمت مسیحای سیاست. یادتونه رنیرا اواخر فصل چطور به اژدها سواره جدیدش نگاه میکرد؟ رنیرا دیگه اون ملکه مظلومی نیست که دنبال صلح بود. اون الان رسما باور کرده که برگزیده خداست، رسالت مذهبی داره. یعنی ایشون قراره تصمیم‌هایی بگیره که دست کمی از بیرحمی‌های دیمون نداره. حواستون به این جنون مذهبی خانوادگی باشه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. حتما توی کامنت ها بنویسید که از این سبک ویدیو لذت میبرید دوستان یا نه. یادتون نره که هر هفته بعد از پخش شدن اپیزود جدید سریال توی همون روز ما موشکافی اون اپیزود رو توی کانال میذاریم. حتما کانال رو دنبال کنید. اگه دنبال نمی‌کنید ویدیو رو لایک کنید تا از من و کانال حمایت کرده باشید. توی این روزها خیلی مراقب خودتون باشید عزیزان و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.